رفتم به سلام همساعت گفت ولی که مهمه نداد چی میمونه همون گفت دیگه اصلا من دیگه اصطلاحی چی میمونه که اصلا نیست چی میشه همش فهم اسم میگم اما میتونستم در این مثلا اون حرکت من نیست بیدم که سرابش مطمئن باید بیشتر مثلا قبل نمویه در اختیاری تحت نظر سرمون از برفی زنه
احمد اصلا یه باید راهی پیدا کنیم چی در آزمون راهی هستن نیستش نه حالا تو اون بوش ما خطاب تلاقی ما ما بار فردا زایی چیکارش نمی‌کنیم خوشیتی بوش یا دویش یا جوی چون شما ما خودش نمی‌مونس شما وقتی که تلاقی ما اسکانی هیچ کاری نمی‌کنیم هیچ کار اصلا خانواده‌اش خبر دارن چه الان وقتی وایسان خبر داره شما خانه‌ش چیزی مهمه من موقعی که رفتم تا اون آدمشو پانداس مسئله سوارس سیشونه مهمه که آرزو کنه انسان تا وقتی که آرزو کامل به ایده نبرد اصلا مطمئن نیستم دوشم خیلی تهدیدم چه کجا تعدید موقعی که می‌بینید کار می‌کنه با مدرسه اسلامی اهدافی که اندازه ضربه کورنر میتونه خطرناک بشه روی دروازه استقلال. شده چه سوال به خانم میوای سیکسیسه میاد تو پرتاب کنه. ما خوش سفیدی مثلا فچی ما خبر داریم بیون الو الو سلام آقا سلام بفرمایید خوبه؟ ممنون مرسی آقا من از منشأ روانی باشم تماس میگیرم به خاطر همسرتون باشم تماس گرفتم من دوباره فرار چه نه آقا خواستم که اصلا ما نمیتونیم این بیمار شما رو کنترل کنیم واقعا خیلی خسته شدیم الان هم یه ببریدش واقعا اصلا بیمارش آبی کردیش تو نداشت خانم بیانبار مشکوک ما اگه بخواستم نجایز دادن به اونه خیلی داشته بخواد یه خود مرکز تمام بخشی بیماران روانی یعنی واقعا نجایز دادی این خانم قابل کنترل خب چه الان کنم اگه نمیاد خودم ببره یعنی چه خانم بیاریش کوه بیاریش سیر با هم خابرون در خطر حرفانه یعنی چی بیاری خانم لکن یه زینه نمیاری بیاری دارم توی اون با تامین خانواده‌اش گوشونه بوشینو من اینجا تعیین گرفتم میارم تعیین انجام میدم خدا نگهدار خداحافظ میگفتم تا اون رو دوشم دوش همینه تردید چه برم الان باید هر لحظه منتظر بیاد داخل این سیستم نه من نشونی تنها من وقتی مریض الان با خانواده‌اش تماس بگیر واقعا مثلا خانواده‌اش بگم بگو دوره درمانی داد چش الان ما تعدیل کرده آگه نیتلیگی سیستم ایستش است زنگ بزن جوش دیگه با من ایتسن من خانواده چی سن نه من حرف فکرم چه جوره اصلا اون چه میدی اون دیوش اصلا فهمت از آرزو چی نمی‌کنه من خواستم اون که جو سرا الان با چه خوش بسیم قرار دوباره برگردی بیا همین رو دوباره همون رفتارش انجام بده نون چشک خدا به نون چشک نون چه کارش بخیر بلای سرش بیاریم پامون جیل بابره دنبال دادسرا پلیس اووری بخیر باید اونه بوشه با جوشینه دسته خوب و یه چینه بزنه چی کتایی بزنه دوباره پاسکال داد راست ایوریم شیرو آبرو مورد همسالی بریم بخوام بریم به تیمارستان زنگ زنگی میتونیم باش مواظبت کنیم فرار کنیم خب مدت چه کنم مدت چه با چه کار بزنیم کنم تا فکر بزنیم تیم سیستم بگو تا من انجامش
چیه؟ چندی؟ از دستش خسته شدی؟ من تا مرکز مشاوره نیستم، من نیستم سیمی چهچونم. آقا وظیفه من این نیست. قرصی نیست. آقا زدم اصلا فایده نداره. این خانم قابل کنترل نیست. خب منم الان برده که تو توضیح اگه میتونی به من بخشای بهتر. ببین به من بخشای بهتر. بخش بهتر کن. من همین ازای من اصلا من روانی که من بخشای بهتر. خیلی اخلاق خیلی عادی شد روانیه. چه صافت. الان ما متوجه چی اساس داره که چی میتونه بشی یه مرکز ماشین تو کلابی الان این بچه مثلش کنم فقط مثلا با اون چیه نه مثلا آره مرکز ما فقط این روستا اصلا چی میگه بهش داخل شهر مرکز درمانی بهتر كل مركز ده فوق شنو قلت شما بدين جاي زادن فوين الان خلاص مش شما الان انا جديد ما موافق اما من دیگه نیستم تنسني خود رفتم بگو دوشی خواسته با تو من یادم تو نخیسی با تو خود رفتم همین رفتم چیه الان چند دقیقه تلش خورد تارکی الان چند دقیقه تلش الان 5 دقیقه چه یوم بنا رفتم زدی چه بیان اگه تو زنده نخری راست زنده خراب راست بدی که وای یا انا یه خانمی که اصلا خواست به وقت چه من میتونی وای درک سیبتن و تعدید کرد تو توی اعتماد کنم هنگی بطن کوی بطن با اونه چیزه زنده این نخرو چون تو زنده این نخرو چون هلا بطن باید همون داشته از آینده آره شما این دیونه تیمی خارج و درک چند هم عمله کن واقعا بخیر اگه به رفتار بخیر دامبری بیرون اون بود نیتونم باز زندگی دامبرو بود تو برد زنده دست قرار نمیخوام زندگی میخوام بعد وقتی بیچاره سگور حتی تو بالستان نتونست تو مراقبت کنه ببین چی دیدم چی مگه خیلی بگو هر چی آقا ببین وظیفه من این بود این خانم رو تمیز آقا ما چی میکنم الان این آره میگه میتونم این خانم رو کنترل کنم یکی پرستار مگه میتونم کنترل کنم نمیتونی قشنگ شوری یعنی من دیونه نم رد کردی اصلا تعطیل دیونه یه چی ایفهمه تی هیچی میفهمی بگوی من الان خود فکر چه عاقلی آورده بینمونه الان فکر عاقلی چه آورده حتی عاقل باطن عاقل شیپینون فقط یه جایی میشیم حالا ما چی میگم چه ساخته نه واسه برای فایده نداره اصلا این قرصی قرصی خراب بده قرص میخره نه اصلا هیچی بده اصلا چای میخره خب غذا واسه میخره الان داره بده کم کرد بس ده بس ده آقا بس بده بده من مونیت اصلا مونیت جون داو مونیت تای باوتی من جو دیونه برا
نه تتری چه با آره جو باید چند تا باید آزمات کنی آقا من کی دیونه میخوام آ دیونه میخوام برای سال جای دیونه نمیتونم خانم بارداری ایپرس دستیو آقا ناراحت خانم بارداری لازم بشه اعضا به حالت رمضان نکن برو بدن خودتون میدونی من میخوام برو بدن آقا حداقل یه زاری نسیمون میگه یه زاری خوابونی برو بدن یه آدرسی بیرون زاری نسیمون یه دیونه از تو مرکی داره دیگه اینجوری نیستن حالا ما بس مشکل ما هم اینه که اصلا هیچی نیفهمی شاید فهمی؟ من خیلی هم تا خوبی رو دیونه خونه من لازم چه اصلا تو رفتی به دیونه خونه که این همه روانی چه بیان کش دو تا روانی من خیلی هم خوب رو بدن من خواهد درک روش میمارستم ایگو سیتی باشی اینو باید خواهد دوست دست تو آقا شوبه گابی تو روانی نیستی که تو روانی رد چیدی تو روانی رد چیدی چه روانی رد؟ تو روانی رد چیدی روانی سر چقدر داره تو من تو داری ببرم بدن فقط آروم باش این آروم ببرم بدن روانیه بگو اینجا هست روانیه نه روانی بیرون نه به دیمونه جونه داد مکو همه هنر رو کوری همه هنر دیگه چی باید یه پاتا بگیریم هنر بردیم یه جامه هنره چه صفت هیچی باید دیگونده همینه الان فرار چه خیلی صحبت خیلی خیلی آخری آقا من بچردی نه دیونه بچه خب بچه میخوام یا قشنگ زنده میگم زیده دیدیم زنده چه حالا نار بده میتونه باز زدی نمیتونه سکو تو هم تیمارستان سر بودی من زمین تیمارستان تختم بله سکون دکتر ثابت چرا تو دیمونه احمد تحت پراتر دیمونه تو راست چه صافت چیزی که متیونه ها چیزی که شکارم چیزی که میبرم ها چیزی که هستی ها سر ازورتی ها چه صبح خود دونی زنده احمد خرو چردی ختمون بسه اچ پی خود داری زنده احمد خرو چردی معلومه چی زنده شه خلاص معلومه تو خرو چردی یعنی چی حتی خرو چردی همون روز اول خرو چردی ها دلم نمیزدیش یعنی با قشنگ زنده کنی همین الان خاطر بلد چرا زدی چرا قضا راست چه خبریه صدا بیا واسه آپوزیسیون مردم بردیم صدا بیا واسه دینی خاص سلامی برام بالا صدا تکون بیا واسه دینی خاطر سیاه غلط شد چه صافت میگم صدا بیا واسه یک چیزی میفهم یه چیزی نفهمی چیزی من میگم یواش سوال دلم میخواد تو با آورش مردم بردیم میتونه اصلا همین الان شب به این نفر مثلا کارتون یه زایده پیدا کنم تو بوتین ما رو داخل تیمارستان بشی صدا دیگه سیستم از نو بس دقیقه میونه نمیدونی دیر دوشی بعد گفتم سگان خرید میبرگرده میرم سه چی میرسیم ها چه صاف همین الان باید برم تحقیق کنم ببینم چه تیمارستان پیدا کنم حالا وقت نخواه نشوربر بهترین مرچه اینجا رو بعد پیداری بهترین مرچه نمارم بابی سکو بهترین مرچه بابی سکو بابی رام خرزی بعد روانی خیلی چه صافت
چه صافته حالا سرش میشه حیف ریزنی بیا برو بدر حسرت نارم بیا برو بدر بس فیلم میشه بیا اصلا هرچی اتفاقمونه ما همش تقصیر همین چه صافته تا هرچی اینو هی کار نمیازم دی نقشه همش چشیسیشون بیا برو بدر آقا میخوام فیلم بجور برو بدر چی اصلا هیچ میگه حسرت چی نه من یه زر مارتا بخواد چرا کارات آخه دلون تا بخواد کارات اصلا هیچی من نمیگم بدی بس آرام بشه اینو بخرم چه صافته چی اصلا هیچی رو اهلا رو نبازتنه تای کاسیال کورنه چه کول تسایی که کول همون چه تسایی که میکنی کول بنی کاسم اما سر تو بابا هر زده تی خواب من برای کارت میریم دوم سه پول چه نره صافت داری اساس نقشنگی کورو دلم نیخواب دست چانی است بعد تو بیشتر از این گستری داره زاری چیزی اصلا همون بیمارستان چی داره من اصلا یه روز ما نمی‌بینیم خیلی چیزی گستری همین می‌بینه سخته کی ایشان راستی که نمیخرم حالا باش معلوم تیده صبر که میام مشتری مگه باشه یعنی خیلی بگو نه چرا صافت داشت خودم خیلی فقط و تو رفت دین میخواست چه زندگی بدی خاله مثل که تو رفتی داری چه صافت تا اصلا هیچی مگو آقا تیاتر ناراحت نمی‌مازم الان چی کارت داره چیزی میشه الان چی حالا تو سب کن تو دوباره همون باشه همون کاسه میتونی رفت اصلا درست کنی آره تو الان نمی‌تونی به داخل تیمارستان برجردی دوباره انجام بدی یا خطا درست کن یا من ندارم که بخوام راست کنم یه دقیقه حساب درست یه دقیقه گوردگی میکنی رهونه بو آقا رفتار نیست اصلا نمیخوام یه خب برد میتونم یعنی بو جون بعد وقت مطالعه جنبش سرزاد هیچ وقت میگم روانی میشی خواتي قبل ما تأتي أخذ بعد ما تيجي بعد خشوا بعد ما يضرب جل خبر يعني ناس ولا ليش كل مشرع لو يخبر آره تو باید بدهی بدن باید بدن نیتری بارما چنانه نیتری چنانه ما زندگی حتی به تیمارستان نترسی زندگی کنی وقتی اینون میخوام جیرم بریم سلام مکنی بعد نتویم فکر رفتارت خوش معلومه رفتار چی معلومه؟ رفتار خیلی هم عالی چه روانی؟ سهر چه؟ روانی سگو تو فقط ایخنی خیلی حرفت بزنیم خیلی بیه به پری به عالم خودت حق کنه تو نتا باید سایکوش کنی چه صاف مثل خروس زنجیه روانی چی داری سنگی؟ خیلی زن بگو هیچی من چی نگاه چه صاف مرده ما که سرده بیفت چه صاف سگان یه نبودی گوش کن که بدم
بعد مرتو اصلا نمیخوام یه دقیقه نه نمسو كده مكون نعم حد اخي زنديك زنديك نبي ندمني تبياتو نبي ندمني تبرد رجع بعد ما تفرده سنيو Co mi vás mimo? Ančíka! آرزو سگو احمد از رابطون میره بذار یه جایی پیدا کن رفتیم خانوادت سیتی میپریم اینا کنه اینا بچرد نگاه اینا بچرد اینا بچرد فکر تو زانه با همین روز آقا یک چرده خواهیم آمد تو برده خیلی که تو دامه سیم یا سرش بیجه تمومش که برو بالا زهر و مارن یک چرده دو چه صافت شخصی دریبت سفتی میگری ها اختار خود من سفتی میگری چه صافت و بدبختی میگری برای همون خلیزه و احمد و جونی خواستم میگری برای همون چه صافت تر میگری خواهم میگری آی یک چرده so bad that